سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قرار راجع به مبحث انگوب با همدیگه صحبت کنیم. انگوب یه ماده سرامیکیه که برای تزیین، پوشش و تغییر رنگ بدنه‌های سفالی و حتی بدنه‌های گلی خشک شده و خام استفاده میشه. انگوب به دوغابی گفته میشه که داخلش فلاکس استفاده شده باشه و جنسیتش مابین لعاب و بدنه هستش. فلاکس ها موادی هستن که به ذوب شدن سایر مواد توی فرمول کمک میکنن که فریت ها جزء فلاکس ها به حساب میان و لعاب های ترانس آماده که استفاده میکنیم هم جزء فریت ها هستن. بریم سراغ کاربردهای انگوب. اولین کاربردش پنهان کردن رنگ طبیعی بدنه سفال هست. دومیش اصلاح عیوب بدنه، پر کردن ترک‌های ریز یا ناهمواری‌های سطحه. سومیش کاهش نفوذپذیری بدنه و جلوگیری از جذب بیش از حد لعابه. و چهارمین مورد ایجاد زمینه یک دست برای نقاشی و تزیینات دیگه‌ای مثل اسکرافیتا. خب حالا بریم سراغ فرمول انگوبمون. انگوب فرمول‌های مختلفی داره که من از این دوتا فرمول استفاده میکنم. 70 تا 80% خاک سرامیکی یا دوغاب بدنه به علاوه 20 تا 30% فلاکس یا گدازآور به علاوه آب که حتما از آب تصفیه استفاده کنید. دومین فرمولمون با استفاده از اکسید تیتانیوم هستش که اگر شما از اکسید تیتانیوم چینی استفاده میکنید باید به ازای 1 کیلو اکسید تیتانیوم 5 لیتر آب استفاده کنید و اگر اکسید تیتانیوم آلمانی استفاده میکنید باید به ازای 1 کیلو اکسید تیتانیوم 20 لیتر آب استفاده کنید. حالا بریم سراغ نکاتی که حتما باید در رابطه با انگوب بدونید. حتما از آب تصفیه شده استفاده کنید و میزان آبمون باید در حدی باشه که دانسیته انگوبمون بین 130 تا 140 باشه. قوام انگوبمون باید شبیه به قوام دوغاب باشه، نه خیلی غلیظ و نه خیلی رقیق. میتونیم برای چسبندگی بیشتر انگوب به بدنه از چسب CMC و گام سلوشن زیرلعابی استفاده کنیم که مقدار چسب CMC 1% حجم مواد پودری و مقدار گام سلوشن زیرلعابیمون 8 تا 10% حجم مواد پودریمون هستش. انگوبمون رو حتما باید از الکمش رد کنیم. با اضافه کردن حداکثر 10% استین یا بادی استین به انگوب میتونیم اون رو رنگی کنیم. انگوب رو هم میتونیم روی بدنه خام که خشک شده اعمال کنیم و هم روی بدنه های بیسکویت. انگوب حتما باید بسیار نازک اعمال بشه و اگه ضخیم اعمال بشه بعد از پخت لعابتون پوسته میکنه، چون لعاب میخواد به انگوب نفوذ کنه ولی چون انگوب ضخیمه این اجازه رو نمیده، در نتیجه لعاب شما پوسته میکنه. انگوب رو میتونیم به روش ریختنی، قرقابی، پیستوله و همچنین با استفاده از قلمو اعمال کنیم. بعد از اعمال انگوب هم میتونیم روش با رنگ‌های زیرلعابی نقاشی کنیم و هم میتونیم روش طرح مورد نظرمون رو اسکراف کنیم. حتما انگوب رو بعد از اعمال و انجام تزیینات بپزید و بعد روی اون یک لایه لعاب ترانس زده و دوباره بپزیدش. دمای پخت انگوبمون بسته به مواد اولیه بین 1000 تا 1100 درجه سانتیگراده و میشه اون رو همزمان با بدنه های بیسکویتمون بپزیم. حالا بریم سراغ درست کردن انگوب. فرمول دوم که بسیار راحته و فقط کافیه که اکسید تیتانیومتون رو با آب مخلوط کنید و بهش چسب CMC و یا قام سلوشن استفاده کنید و از الکمش ردش کنید. حالا من بر اساس فرمول اول میخوام این انگوب رو درست کنم.
من 80 گرم خاک سرامیکی رو وزن میکنم. خب این میزان 80 گرم شد. حالا دوباره 20 گرم ترانس MT60 وزن کنم. به موادمون اضافه میکنم. بعد اینها رو با یه مقدار آب تصفیه شروع میکنم به کوبیدنشون. حالا به این موادمون به اندازه 10 گرم گام سلوشن زیر لابی اضافه میکنم. انگوبمون همونطور که میبینید الان آماده است. حالا از الکمش ردش میکنم. خب دوستان همونطور که میبینید انگوبمون خیلی بافت یک دستی پیدا کرده که حالا میتونیم استفادهش کنیم. امیدوارم این نکاتی رو که اینجا گفتم به دردتون خورده باشه و بتونید نهایت استفاده رو ازش ببرید. پس یادتون نره که برای حمایت بیشتر ویدیوهامون رو لایک کنید و اون رو با دوستای هنرمندتون به اشتراک بذارید و حتما هر سوالی راجع به مبحث انگوب داشتید توی نظرات با ما در میون بذارید. توی ویدیو بعدی قرار نحوه اعمال انگوب روی بدنه‌های سفالی و همچنین اجرای تکنیک اسکروفیتو رو با همدیگه کار کنیم. پس توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.